که باشید ما امروز درس دوم را میخوانیم. درس دوم امروز ما کارهای روزانه میباشد. واژه های جدید هم داریم که این رو میتونید شما بخونید. پرداخت کردن قبض، گردگیری کردن یا گردگیری کردن، خرت و پرت، نایی ندارم، قرض گرفتن، ضد عفونی، خنده‌دار، بی نمک هستی، ترافیک سنگین است. خب بیایید اهداف درس امروز ما. انتظار می رود دانشجو پس از خواندن این درس بتواند با عبارات مربوط به کارهای روزانه آشنا شود، گفتگو را بشنود و بتواند آنچه را که می شنود در جمله بنویسد. گفتگو جو हम देंगे उसको आप अच्छी तरह सुनना है और उसके बाद जुमले में इस्तेमाल करना है. بتواند برای بیان وظایف افراد خانواده از باید استفاده کند کہ जब किसी भी फैमिली के अफराद के जो वजीफ़ा होता है, उसका काम होता है, उसके मुतल्लिक आज जो हम पढ़ेंगे बायद यानी ज़रूरी है इस्तेफादा करना आपको सिखाएंगे. गुफ्तगू हो را بشنود و بتواند به درستی به پرسش‌های پس از آن پاسخ دهد. خب کارهای روزانه. بیایید درس امروز ما واژه آموزی کارهای روزانه. الف واژه های زی را بشنوید. درس خواندن، خرید کردن، قبض پرداخت کردن، ظرف شستن، سر کار رفتن، لباس شستن، خانه تمیز کردن، غذا پختن. خب یک بار دیگر واژه های بالا را بشنوید و تکرار کنید. تمرین اول، در جای خالی واژه مناسب قرار दहीद. इस खाली जगह पर आपने मुनासिब जो आपको अल्फाज लिखे हैं वो आपने यहाँ पे ऐड करना है कि भाई ये क्या कर रहे हैं, रोज़ाना के कामों में ये क्या काम अंजाम दे रहे हैं. मुतालिया कर रहे हैं, खाना खा रहे हैं, पानी पी रहे हैं, कपड़े धो रहे हैं, दफ्तर में हैं, शॉपिंग कर रहे हैं, झाड़ू दे रहे हैं. तो ये सारे काम हैं जो यहाँ पे अदा किए जा रहे हैं, काम किए जा रहे हैं. बेफहरिस्त रूबरू चंद का रोज़ाना दीगर इजाफ़े कुनीद. अब इस फहरिस्त में चंद जो रोज़ाना के काम होते हैं वो भी आप इजाफ़ा कर सकते हैं, उसमें ऐड कर सकते हैं, शामिल कर सकते हैं. जैसे कि उतु ज़दन लिबास हा इस्त्री करना, गर्दगिरी खरीदन, या इसी तरह और सब्ज़ी ख़रीदन या और जो रोज़ाना के काम होते हैं जो आप अंजाम देते हैं वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं. खूब बेद सफ़े जदीद वाज़े आमूज़ी शनीदन एक. अब यहाँ पर पहले नंबर पर ऑडियो हम सुनते हैं और देखते हैं इसमें क्या क्या काम अंजाम दिया गया है. तो अच्छी तरह से इस ऑडियो को सुनें. سلام. چرا انقدر خسته ای؟ هیچی. امروز کلی کار داشتم. چه کاری؟ ساعت 8 صبح رفتم سر کار تا ساعت 2 بعد از ظهر سر کار بودم. بعد از اون خونه رو تمیز کردم. خریدم رفتم. باید کلی خرت و پرت برای مهمونی فردا می‌خریدم. آخه این که چیزی نیست. بعد قبضا رو هم پرداخت می‌کردم. اونم تو این ترافیک سنگین تهران. دیگه نایی ندارم. खूब आपने ऑडियो सुन ली. अब इसमें जो चीज़ें बताई जा रही हैं आप इसी से इनको सुने समझें. आगे देखिए तमरीन सेवों में देखें. वजीफ़े ये हर फ़र्द दर खानवादे शुमा चीज़. अब फैमिली में ख़ानदान में हर बंदे का एक वजीफ़ा होता है, एक काम होता है जो उसने अंजाम देना होता है. अब देखें बायद का मतलब है ज़रूरी है. मादरम बायद. अब जो मेरी माँ है वो करती है या उसे करना चाहिए. बायद का मतलब है मस्ट. फेदरम के जो काम अंजाम देना चाहिए वो करता है. ख्वाहरम भाई बरदरम, ख्वाहरम बहन बरदरम भाई हमसरम, वाइफ हो गई दुख्तरम बेटी, फिसरम बेटा. खूब बायद के लिए देखें यहाँ पे जुमला हम ऐड करेंगे. ये इनका वजीफ़ा है. देखें शनीदा दो में, शनीदा दो में आप इसको सुनिए. इसका उन्वान यह है कि बेगुफ्तगू हो यज़ीर गोश दहीद व बेगुईद दर हर कुदाम
और चه کاری را فراموش کرده تا انجام داد कौन सा शख्स कौन सा फर्द ख़ानदान में से किस काम को वो भूल जाता है ताकि वो उसे अंजाम दें तो ऑडियो की जानिब चलते हैं ऑडियो को सबसे पहले सुनते हैं उसके बाद आगे देखते हैं इसके क्या चीज़ है بخش اول. وای دیدی چی شد؟ باید قبض تلفن پدرمو پرداخت میکردم اما فراموش کردم. نگران نباش، بذار من از کارت بانکیم پرداخت میکنم. چطور؟ با تلفن. دست درد نکنه. بخش دوم. این بوی چیه؟ وای شلوارم یادم رفت اتو رو خاموش کنم. شلوارت کاملا سوخته. فقط همین یه شلوار تمیز رو داشتم. بدون شلوار که نمیتونیم بریم عروسی. میخوای بریم یه شلوار دیگه بخریم؟ این وقت شب؟ نه دیگه دیره. خب چیکار کنیم؟ سایز شلوار برادرت چنده؟ 44. میشه یکی از شلوار برادرت رو ازش قرض بگیریم؟ بخش سوم. خرید نکردی؟ نه چرا؟ نگفتی خرید کنم. امشب مهمون داریم. جدی؟ کلا یادم رفته بود. حالا چی بخرم؟ 1 کیلو سیب، 2 کیلو پرتقال، 2 کیلو موز و یه سری خرت و پرت. باشه الان برمیگردم. بیا شوخی کردم، فردا مهمون داریم. بی نمک اصلا هم خنده‌دار نبود. راستی پدرت کارت داشت، باش تماس بگیر. وای نه یادم رفت. بخش چهارم. سلام استاد، من دیروز خیلی مریض بودم، فراموش کردم برای امتحان درس بخونم. میشه فردا امتحان بدم؟ آخه چه بد. دکتر رفتی یا اینکه فراموش کردی دکترم بری؟ نه استاد، دکتر رفتم. دیشب تا صبح توی بیمارستان بودم. جدا تو دیشب دکتر بودی؟ جشن تولد رامین که نرفتی؟ جشن تولد رامین؟ نمیدونم استاد. عکسای جشن تولد رو توی صفحه فیسبوک دیدم. تو هم توی عکسا بودی، حالت هم خیلی خوب بود. برو سر جلسه امتحان. چشم استاد. چرا انقدر خسته ای؟ खूब आपने ये ऑडियो सुनी है इसमें जो जो चीज़ बयान की गई है अलिफ में बे में या जीम में वो आपने बताना है अब देखें नीचे जो आपको बताया जा रहा है वो ये है कि हरफ बे में एक बार दीगर बेगुफ्तगू ये बौला गोश दहीद व बतवज्जो बे आन बे सवालात ज़ीर फासको दहीद आपने ऑडियो को सुनना है और उसमें इन सवालों के आपने जवाब देना है कौन से सवाल हैं नीचे देखें एक आना चतुर खाब ज़रा बर्दाश्त करदांद अब इन तीन में से क्योंकि ऑडियो आपने सुना है और इन तीन में से एक आपने सेलेक्ट करना है जो सही हो दो آنها از کجا یک شلوار دیگر گرفتند 3 کدام گزینه صحیح است 4 چرا او دیروز نتوانسته درس بخواند तो इन सवालों का आपने जवाब देना क्योंकि ऑडियो में ये सारी चीज़ें इन सवालों के जवाब आए हुए हैं आते हैं شنیدن سوم की जानिब इसका عنوان यह है कि به این گفتگوها گوش دهید و بگویید این افراد کارهای خانه را دوست دارند یا خیر ये जो अफराद हैं अपने घर के कामों को पसंद करते हैं या नहीं करते तो चलते हैं हम ऑडियो की जानिब ऑडियो सुनते हैं بخش اول. تو خونه ما هر کسی یه وظیفه‌ای داره. یکی ظرفا رو میشوره، یکی لباسا رو میشوره، یکی هم خونه رو تمیز میکنه. وظیفه من اینه که هر روز ظرفا رو بعد از شام بشورم. من از این کار خوشم میاد. دوست دارم ظرفا رو بشورم. شاید خنده‌دار باشه اما وقتی ظرف میشورم احساس میکنم دستام تمیزتر میشن. آخه من کارمند بانک هستم و هر روز مجبورم به کلی پول کثیف و آلوده دست بزنم. همیشه احساس میکنم دستام پر از میکروبه اما وقتی ظرف میشورم احساس میکنم دستام ضد عفونی شدند. بخش دوم. من از کارای خونه خیلی خوشم نمیاد، اما مجبورم هر روز تمام کارای خونه رو تنهایی انجام بدم. خرید کنم، خونه رو مرتب کنم، غذا بپزم و کلی کارای دیگه. شوهرم خیلی تنبله و اصلا به من کمک نمیکنه. همش یا جلوی تلویزیونه یا اینکه چرت میزنه. ما هنوز بچه نداریم اما کارای خونه‌مون خیلی زیادن. واقعا یه نفر باید کمکم بکنه. بخش سوم.
من از کارهای خونه متنفرم. آشپزی، ظرف شستن، تمیز کردن خونه، از همش. بیشتر دوست دارم وقتی میام خونه تلویزیون ببینم، اما خانومم اجازه نمیده. همش میگه این کارو بکن، اون کارو نکن. فکر نکنید که من آدم تنبلی هستم ها. نه، من کارگرم و هر روز 10 ساعت مجبورم کارهای خیلی سنگین انجام بدم. وقتی میام خونه واقعا خستم، دیگه انرژی ندارم که خونه رو تمیز کنم. بخش 4. من از کارهای خونه معمولا خیلی خوشم میاد، خصوصا ظرف شستن یا تمیز کردن خونه. اما آشپزی یه چیز دیگه است. وقتی مشغول آشپزی میشم نمیفهمم زمان چطور میگذره. هر روز وقتی از سر کار میام سری میرم توی آشپزخونه و یه غذای خوشمزه درست میکنم. من سعی میکنم همیشه غذاهای مختلف درست کنم. واسه همین معمولا تو اوقات فراغتم سعی میکنم دستور پخت غذاهای مختلف رو از اینترنت دانلود کنم. خب आपने ऑडियो शुमारा से जो थी वो आपने सुनी है. अब देखें बे एक बार दीगर به گفتگوها گوش دهید و درستی یا نادرستی جملات زیر تعیین کنید که भाई ये दुरुस्त जुमला है या नहीं दुरुस्त. जैसे कि الف में देखें वजीफे او این است که هر شب ظرف را بشوید. अब ये सही है या गलत है ये आपने बताना है. ب او خانه‌دار است و از کار خانه خوشش میآید. 2 شوهر او در کارهای خانه به او کمک میکند. دختر او در کارهای خانه به او کمک میکند. जो दुरुस्त हो वो आपने सेट करना है. مثلا पहले नंबर पर अलिफ वाला दुरुस्त था तो वो सही ऐड हुआ है, दूसरा गलत है. इसी तरह شماره 3 او از تماشای تلویزیون لذت میبرد. به او وقتی به سر کار میرود انرژی ندارد. 4 او هر روز وقتی از سر کار میآید آشپزی میکند. او سعی میکند دستور پخت غذاهای مختلف را از اینترنت دانلود کند. تو ये درست हैं, सही हैं या नादुरुस्त हैं, ये आपने सिलेक्ट करना है. जी یک بار دیگر متن‌های زیر را بشنوید و جملات زیر را به یکدیگر متصل کنید. एक दूसरे के साथ आपने ऐड करना है जुमलों को. जैसे कि शुमारे 1 में देखें शायद खंडेदार باشد اما वक्ति ظرف میشویم क्या होता है इसमें. इन क्योंकि ऑडियो आपने सुना है, इन जुमलों में जो आपको ऐड दुरुस्त समझ आ रहा हो जैसा कि एहसास में कुराम दास्ता हा ज़िद यफून शुदन, तो ये इसके साथ ऐड कर लें जिम के साथ. इसी तरह 2 में देखें अम्मा वक्ति ظرف میشویم. 3 شوهرم خیلی تنبل است و غیره. وقتی میآیم خانه واقعا خسته‌ام. من معمولا از کارهای خونه خیلی خوشم میآید. 6 من सही میکنم. तो ये चीज़ें आपने जुमले में देखकर उसके साथ अटैच करना है. ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट. तमरीन पयानी. अब इसमें आपका होमवर्क है 1 متن زیر را بشنوید و جاهای خالی را با واژه مناسب پر کنید. ये अल्फाज दिए गए हैं इम्तिहान, बीमारिस्तान, जश्न तवल्लुद, मरीज़ बूदम, फरमोश कردی, चश्म, دکتر, खूब بود. अब देखें ये जो खल जगह हैं इसमें आपने ये वाले अल्फाज ऐड करना है ताकि आपकी ये जो पैराग्राफ है या जो मतन है, ये जो अल्फाज हैं ये मुकम्मल हो जाएं. तो आपने खुद ही आपको होमवर्क इसमें ऐड करना है. शुमारे 2 में देखें मतन ज़ीरा बेशनवीद व जाहोय खाली را پر کنید. अब तो खूने माँ हर कसी ये डैश दारा. अब ये वाला जो मात्रा आपने आगे सुना था उसको दोबारा सुनें और इस खाली जगह को आपने पुर करना है. वो सुनकर देखना है कि इस खाली जगह पर कौन सा लफ्ज़ या कौन सा जुमला आएगा. तो इसको आप पुर करके आपका ये होमवर्क हो जाएगा. और लास्ट में देखें मतन ज़ीरा बेशनवीद व मुरत्तब कुनी.